صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز بخوانین چه قسمه که مرا میبینین که نماز میخوانم. رسول علیه السلام وقتی که در نماز استاد میشدن فکر میکردین که او دیگه هیچ ارتباطی به این دنیا ندارن، خلاص. وقتی که فرضیت نماز در آسمان ها مقام و جایگاه نماز ببینید دوستای عزیز، یگانه حکمی که در آسمان با پیغمبر علیه السلام فرض میشه، تمام احکام وحی شد در زمین، ولی فرضیت نماز در زیر عرش معلا صورت گرفت. در شبی که پیغمبر علیه السلام به معراج از طرف الله جل جلاله خواسته شدن، مقام نماز ببینید. صلوا کما رأیتمونی اصلی. کدام وقتی کمک کار داشته باشیم یا نداشته باشیم به قسم نماز میخوانیم که گویا این که ما را کسی مجبور ساختگی است و کسی با شلاق پشت سر ما استاد است. حالا زود بدو، همه کارمان براحت است، نمازمان در حالت دو. آبه در اینمی لحظه است، تمام زندگیت یک طرف است. 5 دقیقه که در حضور رب العزت استاد میشه، اصلا به همه چیز خلق شده، ولی وقت نداشتیم نماز ماند. ولی از خدا بگو در نماز مصروف ماندم، کار ماند، اینطور بگو. در نماز مصروف شدیم، کار ماند، اینطور بگو. اگر مسلمان هستی، چی تو حیا داری، چی تو بی حیا هستی که میگی والله در کار مصروف شدیم، یک چند تا میمانا بود، نماز از پیشمان رفت. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. یا تمثیل است یا به اساس عادت، نه به اساس عبادت. الله اکبر. دست چرا بلند میشه؟ الله اکبر. الله بزرگتر است از همه کائنات. خلاص پشت سر می اندازی تمام افکار جهان را، دنیا را، ریاست، وزارت، پولداری را، بانکداری را، تجارت را پشت سر می اندازی. الله اکبر. همه پشت سر. در اینجا پیش روی رب العزت استاد است. ان تعبد الله کأنک تراه. در حضور پروردگار وقتی که استاد میشه به شکلی به الله سجده کن و نماز بخوان، گویا که الله را به چشم سر مشاهده میکنی. فإن لم تکن تراه، بلی تو الله را دیده نمیتانی. فإنه یراک، الله تو را میبینه.